میدونی شاه کلید چیه؟ شاه کلید اون فن و تکنیکیه که به تو کمک میکنه یه حرفه یا یه لاین رو خیلی زودتر و سریعتر از بقیه یادش بگیری. حالا تو این ویدیو همراه من باش چون قراره شاه کلید لاین بافتمون رو بهت یاد بدم. لاین بافتمون هم مثل خیلی از لاین ها و حرفه ها یه سری قلق‌ها و تکنیک های ریز داره که اگر این تکنیک و این قلق ها رو بلد باشی خیلی راحت تر و بدون چالش تر میتونی بافت رو انجام بدی. پس توی این ویدیو تصمیم گرفتم 4 تا بافت پایه رو بهتون آموزش بدم که با یاد گرفتن این 4 تا بافت خیلی راحت و بدون مشکل میتونید تقریبا 90% بافتایی که میبینید رو انجام بدین. پس بهت پیشنهاد میدم این ویدیو رو تا انتها ببین. حتی اگر فکر میکنی این بافتا رو بلدی یک بار این فیلم رو ببین چون مطمئنم نکته ها و تکنیک های توی این ویدیو گفته میشه که حتما به دردت میخوره. برای اینکه بتونید این 4 تا بافت رو با هم مقایسه کنید و تفاوت این 4 تا بافت رو ببینید و در کنار هم دیگه باشه تصمیم گرفتم این 4 تا بافت رو توی یک ردیف پشت سر بهتون آموزش بدم. پس من یک ردیف از موها رو جدا میکنم و به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنم. حالا این دسته وسط رو من میبرم بالا که دیگه بقیه موهام با هم قاطی نشه و شروع میکنم دونه بدونه بافتا رو زدن. اولین بافتی که میخوام بهتون آموزش بدم بافت ستایی ساده به زیره. این بافت تقریبا میشه گفت پایه تمام بافت‌هایی که شما تو لاین بافتمون میبینید و انجام میدید. حالا روش زدنش به چه صورته؟ ببینید من موهام رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنم. تکنیکی که الان دارم پیاده میکنم تکنیک قفل دسته، اما یکی از روش‌های قفل دست. ببینید من دسته اول که حالا فرقی نمیکنه راست باشه یا چپ با 3 تا انگشتم میگیرم، انگشت اشاره و شستم آزاده. میام دسته روبرو رو دقیقاً از قسمت ریشه نگه میدارم. حالا دسته وسط رو دوباره با 3 تا انگشتم میگیرم، انگشت اشاره و شستم آزاده. میام دسته اون سمت رو از ریشه میگیرم. ببینید دوباره همین تکنیک رو دارم تکرار میکنم. یعنی دسته وسط با 3 تا انگشتم گرفته میشه، با اشاره و شستم دسته روبرو. حالا باید توی این کار سعی کنید سرعتتون رو آروم آروم بالا ببرید، اما در کنار بالا بردن سرعت شما نباید فراموش کنید که دسته ها رو محکم نگه دارید. یعنی دسته هاتون به هیچ وجه نباید شل بشه تا بافتتون ببینید به همین شکل گندمی و برجسته باشه و اصلا این بافت از هم باز نشه. خیلی مهمه که این تکنیک رو یاد بگیرید و بتونید با سرعت بالا انجامش بدید، خصوصا توی بافت‌های برزیلی، مکزیکی و جامبو و بافت‌هایی که می‌خوایم هیدن بزنیم. خب این از آموزش بافت اول. حالا میریم برای آموزش دومین بافت. حالا من دسته دوم از موهام رو پایین میارم. دوباره این موها رو میخوام به 3 قسمت مساوی تقسیم کنم. این بار قراره که بافت ستاییمون به سمت رو باشه. یعنی تو بافت قبل ما دسته ها رو میبردیم چپ زیر وسط، راست زیر وسط، اما این بار چپ و راست میاد روی وسطی قرار میگیره. حالا من 3 تا دستم رو تقسیم بندی میکنم. سعی کنید که دسته هاتون با هم برابر باشه و به صورت مساوی باشه حجم دسته هاتون. حالا ببینید دسته اول از سمت چپ رو میارم روی دسته وسط. با انگشت اشاره و شستم بالای بافت رو نگه میدارم که بافتم شل نشه. دوباره طرف مقابل. این تکنیک خیلی راحته و میتونید از این بافت هم یا از این تکنیک هم توی بافت‌های برزیلی و مکزیکی استفاده بکنید. یعنی حالا اینکه لزوما به زیر بافته بشه یا به رو خیلی فرقی نداره. ببینید با انگشت اشاره و شستم بالای بافت رو نگه میدارم که شل نشه و دسته ها رو جابجا میکنم. حالا این تکنیک سرعتی هم داره، یعنی کلاً هم این بافت هم بافت قبلی رو شما میتونید با تکنیک سرعتی هم انجامش بدین که حالا توی ویدیوهای بعدی حتما آموزشش رو براتون میذارم. خب تا من دارم این بافت ستایی برو رو انجام میدم خوشحال میشم اگر تا اینجای ویدیو از این آموزش لذت بردی این ویدیو رو لایک کنی و در ادامه آموزش ها همراه هم باشی. خب میریم برای آموزش بعدی، اما یه نکته خیلی مهمی که باید بهتون بگم اینه که دقت کنید 2 تا بافت اولی که بهتون آموزش دادم
یعنی بافت ستایی ساده به رو و ستایی ساده به زیر، پایه بافت ما با 3 تا دسته مو بود. درسته؟ موها رو به 3 قسمت مساوی تقسیم می‌کردیم. اما حالا توی این 2 تا بافت بعدی که قرار آموزش ببینید، پایه بافت ما 2 تا دسته موه. ببینید الان این بافت رو، این بافتی که قراره بهتون آموزش بدم بافت اسپیرال یا همون بافت پیچه که پایه بافت همونطوری که بهتون گفتم 2 تا دسته موه. فوق‌العاده بافت راحتیه. روش زدنش هم به این صورته که شما با انگشت اشاره و شستتون موها رو دور خودش میپیچید. حالا فرقی نمیکنه الان من دارم به سمت راست میپیچم. دقت کنید که باید موها رو دور خودش بپیچید و به جهت مخالف اینا رو روی همدیگه قرار میدید. الان من موها رو دور خودش به سمت راست میپیچم و به جهت مخالف یعنی به سمت چپ دارم موها رو روی همدیگه قرار میدم. این بافت نکته خاصی نداره، فقط باید دقت کنید موها رو خوب توی دستتون نگه دارید که شل نشه. هر چقدر این بافت محکمتر زده بشه کارتون تمیزتر و جذابتر میشه. حالا اگر دارید برعکس من هم انجام میدید، یعنی موها رو دور خودش به سمت چپ میپیچید و به سمت راست روی همدیگه میارید، این بافت به همین راحتی زده میشه و نتیجه کار هم به همین جذابی میشه. فقط یادتون باشه این بافت رو باید محکم و مرتب بزنید. اما میریم برای بافت بعدی. دقت کنید این بافت یک مقدار زمان بره اما فوق‌العاده بافت شیکیه. حالا خصوصا توی شینیون بافت‌ها خیلی ازش استفاده میشه. میتونید توی بافت‌های کف سری یا دنبه اسبی هم ازش استفاده کنید. حالا روش زدن این بافت به این صورته که شما دوباره کل موهایی که قصد زدن بافت دارید باهاش رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنید. خیلی مهمه اینجا که حجم دسته هاتون کاملا با هم برابر و یکسان باشه که بافتتون هم به همون میزان تمیز و مرتب بشه. حالا از دسته سمت چپ یه حجم خیلی کمی از موها رو جدا میکنید، به دسته سمت راست میدید. همین کار رو با طرف مقابل میکنید، اما برای اینکه بافتتون شل نشه ببینید بالای بافت رو با انگشت اشاره و شستتون باید نگه دارید. نگاه کنید یه دسته نازک جدا میکنم اما با انگشت اشاره و شستم بالای بافت رو میگیرم که این دسته ها از هم جدا نشه و بافتم شل نشه. حالا این بافت چند تا نکته مهم داره که الان دونه بدونه بهتون میگم. 1. اینکه دقت کنید حجم دسته هایی که برمیدارید از 2 طرف یکسان باشه و اگر این دسته متغیر باشه باعث میشه که هم بافتتون کج بشه و هم مثلا یک سمت بافتتون یه حجم خیلی کمی از موها باشه، یک سمت بافتتون یه دسته خیلی بزرگی مو داشته باشین. خب نتیجه کارتون زیاد جالب نمیشه دیگه، بافتتون کج و زشت میشه. اما نکته دوم، دقت کنید هر چقدر این لایه موهایی که از کنار دسته هاتون جدا میکنید ظریف‌تر باشه و حجمش کمتر باشه کارتون خیلی ظریف‌تر و قشنگتر میشه. اگر این موها رو با حجم زیاد جدا کنید بافتتون تقریبا شبیه بافت ستایی میشه. پس سعی بکنید یک مقدار این دسته ها رو ظریف و با حوصله جدا کنید. و نکته سوم این که حجم این دسته نباید تغییر بکنه. یعنی شما نباید ابتدای بافتتون بیایید خیلی ظریف بردارید، کم کم بردارید و بافت رو ظریف بزنید، دوباره یه جا خسته میشین، حجم دسته رو زیاد کنید، دوباره یه جا تصمیم میگیرید ظریف بزنید. خب این کار باعث میشه که بافتتون اون جلوه خودش رو از دست بده و زشت بشه. پس این نکته رو هم بهش دقت کنید. حالا من یک مقدار کلیپ رو تندش میکنم که دیگه خیلی وقتتون رو نگیرم، چون گفتم این بافت یک مقدار زمان بره. این 4 تا بافتی که بهتون آموزش دادم جزو 4 تا بافت پایه تو لاین بافت موه و اگر این 4 تا بافت رو بتونین به صورت حرفه‌ای یا تخصصی انجام بدین تقریباً میتونید 90% بافت‌ها و شینیون بافت‌ها رو خیلی تمیز و حرفه‌ای انجام بدید. اگر هر سوالی راجع به این بافت‌ها و حالا آموزش‌های دیگه دارید توی کامنت‌ها از من بپرسید، همه رو جواب میدم. و اینکه فراموش نکنید اگر این سبک از آموزش‌ها رو میپسندید حتما کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم روشن کنید تا به محض آپلود ویدیوها به اونها دسترسی داشته باشید. راستی تا یادم نرفته بگم که گروه تلگرامیمون رو هم حتما داشته باشین، چون اونجا کلی با هم صحبت میکنیم، به هم دیگه اطلاعات میدیم و در حوزه بافتمون اونجا با هم در ارتباط هستیم. پس حتما گروه رو هم داشته باشید، لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم.
اینم این 4 تا بافت جذاب که باید بلد باشید به همین تمیزی و محکمی انجامشون بدین. مرسی از این که همراه ما هستید.